با سلام و عرض درود خدمت شما دوستان عزیز، خوش اومدین به کانال خودتون یعنی تکنو اپ. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. در خدمت شما هستیم از پارت دوم در مورد کلیپی که ما در موردش ساختیم سال 2050. پارت اولش که هفته قبلی آپلود کردیم و این همونجور که بهتون قول دادیم پارت دوم چند موردش رو در هفته قبلی توضیح دادیم و چند موردش و تکنولوژی هایی که قرار در سال 2050 استفاده بشه رو میخوام واسه شما نقد و بررسی کنیم و ببینیم جهان در سال 2050 چه جوری و چه شکلی خواهد بود. البته این رو هم بهتون بگم که این ویدیو خیلی جذاب‌تر و دیدنی‌تر از هفته قبلیمون هستش که اگه دیده باشید، اگه ندیدید حتما توصیه میکنم اول برید اون ویدیو رو ببینید که همین الان لینکش اومد بالا، اون رو ببینید بعد بیاید روی این ویدیو. خب هفتمین موردی که میخوایم در موردش حرف بزنیم عینک‌های واقعیت مجازی هستن که همونجور که در تصویر میبینید در سالهای آینده دیگه قراره این عینک‌ها جای خودشون رو به گوشی‌ها بدن و گوشی‌ها دیگه کارهای خودشون رو از دست بدن و عینک همه کارهایی که گوشی واسه ما انجام میداد این عینک از پسش برمیاد. دوستان هدست‌هایی که الان دارید میبینید و دارن ازش استفاده میکنن همین الانش هم 16K هستن و تا اون موقع دیگه خدا بدونه چقدر میتونه پیشرفت داشته باشه و به قدری کوچیک شدن که شبیه عینک‌ها هستن و عینک‌ها راستی آزمایش شدن، یعنی در حال آزمایش هستن. یه چند نمونه اومده بیرون و این هدست‌ها و اپل ویژن هایی که اومدن یواش یواش جای خودشون رو به عینک‌های خیلی کوچیک میدن که راحت بتونید ازش استفاده کنید. حالت‌های واقعیت افزوده به لنزها اجازه میده که شفاف باشن تا بتونه هولوگرام رو مشاهده کنه و بتونه اشیاء مجازی رو در حدی واقعی نشون بده که یک پوشش نقره‌ای غیر شفاف روی عینک قرار میگیره تا بتونید در دنیای مجازی سرگرم بشید و با استفاده از مغز خودتون بتونید کنترلش کنید و با عینک که داخل فضای مجازی هر کاری رو میتونید انجام بدید و این نسل تکامل یافته گوشی های این زمانه است. یعنی میشه اسمش رو گذاشت که نسل تکامل یافته گوشی های قدیمی. خب بریم سراغ بعدی. مریخ هستش. در مورد سیاره مریخ قرار حرف بزنیم. مریخی که صحبت شده میخوان مثل زمین برن و اونجا زندگی کنن و یه سیاره‌ای که شبیه زمین باشه رو میخوان بسازن. در سالهای آینده قراره که یه سری از دانشمندان به همراه مهندسان رباتیک قراره اولین تجربه خودشون رو در سیاره مریخ کسب کنن و ربات‌ها مشغول استخراج آب و یا حتی تولید آب خواهند شد. چقدر جالب. اگه آب نباشه این ربات‌ها قراره تولید آب داشته باشن و این ربات‌ها هیدروژن تولید میکنن که ماهواره‌های حاوی سوخت مبتنی بر هیدروژن رو تولید کنن و ماهواره‌های حاوی پنل خورشیدی به دور مریخ میچرخه تا به پایگاه‌های روی سطح مریخ برق برسونه تا بتونن مواد غذایی و کارخانه‌های وسایل نقلیه برای پیشرفت‌های بزرگتر تولید کنن تا هرچه زودتر بتونن پایگاه‌های خودشون گردشگری و سرمایه‌گذاری که قراره اونجا در سیاره مریخ پایه‌گذاری بشه رو به خودشون جذب کنن. دوستان حتما پیش خودتون فکر میکنید که زمینی که به این زیبایی هستش چرا انسان باید به فکر مریخ باشه؟ شاید فکر کنید که زمین آخراشه و به خاطر همین دارن سفر میکنن به مریخ، ولی جواب سوالتون من میدم که از این صحبت ها نیست. اگه زمین خراب بشه مریخ هم باهاش خراب میشه. این رو بهتون رک بگم که هر جایی که صحبت از پول باشه انسان سریع خودش رو به اونجا میرسه تا یه پولی به جیبش بزنه. حالا دوستان چرا میگم که اونجا پول هست؟ حالا به غیر از این که میخوان اونجا سرمایه گذاری کنن برای گردشگری، خود مریخ یه سری فلزاتی داره که انقدر گرانبها هستن که تخمین زدن برای هر انسانی که روی کره زمین هستش اگه تقسیم کنن برای هر نفر 100 میلیارد دلار میتونه برسه. یعنی انقدر گرانبهاست که میخوام برن اونجا استخراجش کنن و پول خیلی کلانی رو به جیبشون بزنن و این چیزیه که باعث شده قدرت‌های منطقه حتما خودشون رو تا سال 2050 به اونجا برسونن. خب دوستان گزینه بعدی شهرهای مجازی هستش. در مورد این تکنولوژی هر چقدر بگم بازم کمه. قرار تا سالهای آینده شهرها و خونه‌ها و ماشین‌ها و راه‌ها
خلاصه همه چیزی که به فکرتون بیاد به صورت واقعیت افزوده در بیاد و شما فقط با گذاشتن یه عینک میتونید به هر چیزی که فکرشو بکنید جون بدید. خونه رو متحرک کنید، هزاران چیز دیگه که حتی فکرش هم نمیتونید بکنید. همه چیزتون رو میتونید شخصی سازی کنید، مثلا برج ایفل رو به صورت پرنده در بیارید، مثلا همینجایی که دارید میبینید کاخ سفید رو میتونید به صورت اژدها در بیارید و حتی اگه بخواید میتونید از یه منطقه به منطقه دیگه بری. فقط کافیه ثبت لوکیشن تو در عینکت بزنی که راه رو برات نشون بده. یا مثلا اگه بخوای به یه رستورانی بری، قبل اینکه به رستوران برسی میتونی لیست اون غذاها رو ببینی، چه کسایی ازش خوششون میاد، لیست نظرات و اینجور چیزا، همه اینا هستش که میتونی قبل اینکه به اونجا برسی همه اینا رو مرور کرده باشی و زیاد وقت تلف نشه. دوستان از هر چیزی که تخیلی باشه متنفرم، خدایش این چی اصلا به درد نمیخوره. الان من چیکار کنم؟ من کلا از فیلمایی که تخیلی هم باشه کلا سمتشون نمیرم، از این گزینه اصلا خوشم نیومد، ولی میتونه جالب باشه. به کی؟ خب بریم سراغ تونل های هایپر لوپ. قبلا یا حتی الان یه دغدغه‌ای داشتیم که برای سفر به یک کشور دیگه بخوایم هوایی سفر کنیم، زمینی یا حتی با کشتی، و الان هم با این دغدغه سر و کار داریم و قرار تا سال 2030 یه سری از تونل های ایجاد بشه که بهش تونل هایپر لوپ میگن، که انقدر سرعت داره که در عرض نیم ساعت مسافت خیلی طولانی رو میتونید طی کنید. هایپر لوپ گونه جدیدی از این حمل و نقله که حمل و نقل تندروه که توسط رابرت در سال 1904 تقریبا 100 سال قبل بر پایه قطار مغناطیسی مطرح شد و توسط ایلان ماسک قراره به مرحله اولیه و اجرایی ساخت برسه. خب این تونل چجوری و چجوری کار میکنه؟ کپسول های در داخل لوله های این هایپرلوپ قراره جایگذاری بشه که سرعت این تندرو رو تا 1220 کیلومتر بر ساعت افزایش بده. وای پشمام چقدر زیاد، 1220 کیلومتر بر ساعت، یعنی نیم ساعت میتونه از جنوب ایران تا شمال ایران سفر. این هایپرلوپ با استفاده از فشار هوایی مه از عقب به وسیله وارد میشه که با استفاده از خروجی های پایین بیرون رانده میشه و به حرکت در میاد و تا اجرای شدنش تا سال 2030 تا 2035 قرار زمان ببره و باید منتظر باشیم تا تقریبا 15 سال دیگه که ببینیم این تندرو قرار ساخته بشه یا نه. خب بریم سراغ گزینه بعدی، شماره 11 که ژن درمانی هستش. دیگه بیماری ژنتیکی وجود نخواهد داشت که غیر قابل درمان باشه. حتی اگه مادرزادی باشه این بیماری ها رو میتونن با این پروسه ژن درمانی درمانش کنن و اندامهای آسیب دیده رو با نانوروباتیک ها بازسازی کنن و این چیزیه که تا همین امروز هم غیر قابل تصوره که امیدوارم تا چند سال آینده که ما هم بتونیم ازش استفاده کنیم زودتر اتفاق بیفته. خب بریم سراغ گزینه آخری که از گفتن این گزینه یکم ترس دارم و خودم نمیخوام در موردش حرف بزنم، ولی حالا به گفته کارشناسا قرار اتفاق بیفته. جنگ کشورها و انسانها با استفاده از هوش مصنوعی. دوستان امروزه مبارزه با یک جنگ کامل فقط با استفاده از ربات‌ها و وسایل نقلیه خود مستقل امکان پذیره و در آینده گروهی متشکل از 10,000 پهپاد با هزینه خیلی ارزون میتونن به کار بگیرن و موشک‌های موافق صوت رو میتونن بسازن که با کنترل هوش مصنوعی میتونید فقط در عرض 2 ساعت به اون طرف کره زمین برسه. دیگه در ارتش از ربات‌های خودمختار استفاده خواهد شد به طوری که هیچ انسانی با هر نوع سلاحی نمیتونه جلوی اینا باشه، چون این ربات‌ها توانایی بازسازی بدن خودشون رو دارن، خیلی خطرناک میتونن باشن و همچنین از راه دور میتونن با هدست کنترلشون کنن. در سال 2050 جنگنده‌های نسل ششم قرار اتفاق بیفته و بسازنش و کاملا خودمختار و مستقل هستن این
جنگنده ها و با استفاده از هوش مصنوعی فرمان میگیره و این جنگنده های نسل ششم میتونن یه جنگ گروهی با استفاده از هوش مصنوعی و با هماهنگی دیگه یک جنگ بزرگی رو رخ بدن و بدون دخالت دست انسان که میتونه خیلی خطرناک باشه و هیچ انسانی نمیتونه جلودار اینا باشه و میشه گفت نابودی دنیا و انسان که امیدوارم هیچ وقت این اتفاق نیفته و این جنگنده ها هیچ وقت به مرحله ساخت و آزمایششون نرسه. دوستان امیدوارم که از این دوتا کلیپی که واسه شما ساختیم در مورد سال 2050 امیدوارم که لذت کافی رو برده باشید. جنبه های مثبتش خیلی زیاده نسبت به جنبه های منفیش و اگه به اون سالها برسیم قطعاً خیلی میتونه به کار انسان بیاد و البته جنبه های منفی هم که در موردش حرف زدیم وجود داره. هر چیزی که بخوایم جنبه منفی و مثبتش هست. این دوتا ویدیو هم که اومد میتونید نگاش کنید و ساب و لایک هم یادتون نره. فعلا